अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परवरदिगारा به محمد و آل محمد اسلام و مسلمین را نصرت بده، دشمنان اسلام را منکوب کن، دلهای ما را با خودت آشنا کن، ما را توفیق دعا عنایت کن، ما را توفیق توبه و انابه مرحمت کن. پروردگارا گرفتاری های مردم را، مشکلات مردم را از کار اونها برطرف کن. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. जब